بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه د الله چې رحمان او رحیم دی. نن د دوشنبه ورځ د 2008 کال په نومبر د میاشتې 12 نیټه ده. د بهار تلویزیون دی او زه محبوب فرعي د ځان پېژندنې یا خوشناسی خپرونه تاسو ته ژوندۍ بڼه خپروم. ګرانو دوستان، د بهار د تلویزیون کارکونکي خپل دنده بولي چې د افغانانو د یووالي او پرمختګ په خاطر کار وکړي او د ګران افغانستان د مخ پر تلک او یو دایمي سولې په خاطر باندې خپل هلې ځلې. نو ګرانو دوستانو، راسي چې یو بل ته لاسونه سره ورکړو او یو بل ته فعال سو تر څو وکولی سو یو د بل په موټو او یو د بل د کومک اړتیا په خاطر باندې خپل وطن جوړ کړو، ځانونه جوړ. ګرانو دوستانو، د علوم اجتماعي عالمان او د انساني علومو دانشمندانو دا په ډاګه ویله ده چې جامعه به هیڅ وخت تغییر ونه کړي تر څو چې زه او ته تغییر ونه کړو. نو که موږ دې ته کښېنو چې بل څوک راسي زموږ جامعه آباده کړي او دې ته تغییر ورکړي او پیشرفت ورکړي، دا به هیڅ وخت دا کار ونه شي. دا زه یم او دا ته یې او همدغسې دغسې جامعه جوړه شوې ده او موږ کولی شو چې خپلې جامعې ته پیشرفت ورکړو. ګرانو دوستانو، موږ هیڅ وخت نه باید کښېنو و نورو ته خپل د ځان را شروع کړو. څخه چې بلې خوا ته ولاړ نه سو. دوستانو، په تېره اونۍ کې موږ خپرونه درلود او موږ ته ډېرې پوښتنې راغلي دي. نو غواړو چې هغه تازه سره امکانات شته نو موږ چې وکړو هغه حساب ستاسو لپاره انشاءالله چې مخکې یوسم. فکر کوم چې خیر پاره. ګران دوستانو، پوښتنې داسې راغلي چې دلته فکر کوم چې په ډېر معذرت سره وبخښئ چې زموږ د یو لاین د تلیفون فکر کوم چې دا مصروفه پاته دی، چې نه پوهېږم چې ولې، خو خیر په هر حالت باندې ګران دوستانو ډېر وبخښئ، معذرت غواړم. پوښتنې راغلي دي: هدف از زندگی چیست و تعریف آن از نقطه نظر علمی. خب دوست عزیز، ما برپنتمن تشریح میکنیم و جوابش میگیم. یک دفعه این سوالات میخوانیم، یک ده تازه سوالا را و بعد از او شروع میکنیم به تشریحش. بل دوست پوښتنې دي چې ژوند له دین د نظر څخه څنګه بیانولی شي. موږ لپاره تشریح کوي حتما په هغه اندازې چې امکانات یې ولې نه. بل دوست ویلي هدف څه شی دی او څنګه کولی شي چې مثال ورته ورکړي. یو څو مثالونه یې غوښتي دي. او بل دوست ویلي دي د انسان او د حیوان فرق غواړم پوه شم د عقل او د شعور او د دې نظر څخه. بل دوست ویلي دي چې هوش تعریف او څو مثالونه غواړم چې پسې واورم، هوش ولیکي. خب بل دوست پوښتنه کوي عقل چیست؟ آیا میتوانیم آن را رشد دهیم؟ خب تقریبا دغه پوښتنې ته. او بل دوست ویل دي منطق از نظر علوم اجتماعی چی طور بیان میشه؟ خب حتما دوست عزیز چرا نه، براتون تعریف میکنیم. ګران دوستانو، موږ ډیر زیات اوریدلي دي، خصوصا دغه دوې نقطې ډیر مهمې دي: هوش او عقل. نو دا دوستانو غواړم چې په ستاسو لپاره داسې بیان کړم چې هوش موږ داسې مثالونه ډیر ورکولی شو. مثلا تنوع در سازش، مثلا څنګه کولی شو دغه طبیعت په شکل د سطحي بررسي کړو. مثلا میموري د خپله هوش دی. هوش ټول انسانان لري، بعضې لږ بعضې ډېر.
ټول اطفال چې د مور څخه پیدا کیږي د هوش سره پیدا کیږي او هوش چې د ګران دوستانو هغه تقریبا 80 تر 90% پیری چې د ارثي ده، یعنی په هر اندازه چې پلار او مور هوش لري تقریبا په هغه اندازه باندې حساب کیږي و اولادو ته منتقل کیږي په هغه اندازه دی. دا شي سو او بل دوستانو موږ د هوش په اړه تاسو وایي چې مثلا موږ د روابط سطحي د اشیاء دا خپل په حساب چې د هوش په واسطه کوي شو موږ د خواص دي د 15 حسونه چې دا د هوش په واسطه انسانان په دې قادر سوي دي چې مصنوعي انسان د هوش سره جوړ مګر د عقل سره نه دی جوړ کړی تر اوسه دی د خپل ذهن دا په هوش ارتباط لري. دغه د منني شد دوستان وبخشي لاندې بیکو هوش تقریبا 8 نوع یعنی 8 قسمه موږ د دې لپاره توانایي تعریف ورته کړی دی. موږ یعنی په دې معنی چې انساني علوم او اجتماعیت یو توانایي د خبر ورکول دا په هوش ارتباط لري. توانایي میکانیکی یا ریاضیات دا په هوش ارتباط لري او توانایي د فضا یا زمان دا خپل د هوش کار دی دوستانو. موسیقي او د موسیقي رنگونه دا د هوش وظیفه ده چې په حساب کوي چې د په حساب هغه ورته د هوش په ارتباط په حساب وظیفه ده په عقل ارتباط نه لري شخص او دا ارتباط د طبیعت سره په شکل د سطحي دا هم د هوش وظیفه ده چې موږ په حساب چې د استفاده کوو. مثلا د یو نظر اچول سطحي نظر د موضوعګان د لپاره دا موږ د هوش په واسطه کوو. خو د عقل موضوع د بيخي بل شي دوستانو چې هغه په حساب ارتباط موږ وایي چې دغه سره فرق دی د هوش سره. هغه اولین فرق دا دی چې حیوانات عقل نه لري او دا فقط ارتباط لري په انسان. دا د انسان کار دی او دا د انسان وظیفه ده په حساب د عقل موضوع چې دوی بررسي کوي. موږ دوستانو تاسو لپاره په حساب چې د عقل په ارتباط باندې ډیر په حساب غواړو تاسو لپاره جالب شیان یاد کو. مثلا ټول هغه شی چې موږ په حساب چې کو په باندې کار کوو یعنی په حساب څنګه کار وکړو حساب مطالعه کوو یا پلانونه جوړو او یا خپل بررسیګانې کوو. وبخښئ چې یو دوست په خط کې دی. بله سلام علیکم مهرباني وکړئ د بهر تلویزیون دی د ځان پیژندنې خپرونه ده او زه محبوب فریض تاسو په خدمت کې یم. بله با عرض سلام با شما و تمام کارمندان تلویزیون بهار. تشکر زنده باشید. بینندگانی که صدای ما شما را میشنوند. تشکر زنده باشید. بفرمایید بیادرکن و سوالتان طرح کنین نظر دارین ما در خدمت هستیم و تلویزیون بهار صدای شما را میشنویم. با معذرت یک سوال اول از خود شما داشتم که اول باید مقدمه‌اش بگویم بعد سوال. بفرمایید راحت باشید باشین. در خاطر زمین مسئله افغانستان میخوایم صحبت کنم و همسایه ما کشور پاکستان و ایران که هسته. اینا رو به نام اسلام به نام دین و مذهب بسیار از مردم ما به بد فجایع کار میگیرن. حتی پاکستان به یک جا ننوشندن از ترس زیاد اینا را به خودکشی. یک لحظه برادر قم ناراحت نشوین. ما پروگرام‌های دیگه هم داریم که باز موضوعات سیاسی رو در او بررسی کنیم. موضوع ما امروز به ارتباط خودشناسی، به ارتباط هوش، عقل، منطق و به حساب ارتباطات اجتماعی و علوم انسانی و علوم اجتماعی است. اگر شما دیگه بار سوال دارین بفرمایید مطرح کنین و ما میتونیم در پروگرام‌های دیگه باز با شما وقت بدیم. ما پروگرام‌های دیگه هم داریم. در اون پروگرام چون ما این پروگرام ما واسه موضوع سیاسی نیست. معذرت می‌خوایم ببخشید ناراحت نشید.
خب این موضوع را اگه من پیش مقدمه ابراز کنم طور میشه که مثال خدای نخواسته ما بدین تجاوز کردیم یا بدین یا کافر باشم. نه خدا نکنه. چرا نمیشه؟ مسلمان هستم، لا اله الا محمد رسول الله. فقط بعض سوالات پیش ما هست که امی انسانایی که به عیسی مسلمان هستن با این خدا میگیرن در حالی که نیستن دیگه فهمشون یک گپ علکی است. یک لحظه امیجا معذرت میخوام، ما هیچ وقت گفتن نمیتونیم که کلگی مسلم نیست یا کلگی مسلمان نیست. این اشتباهه برادر خان. کلگی به حساب چون فرق میشه. شما میتونید جزئی مثلا بعضی از نفرایی که به حساب ایراد باش دارن یا مشکل باش دارن میتونید بگوین، ولی کلگی ما گفتن نمیتونیم. گپ اشتباهه. خب خیر، به هر حالت شما بفرمایید سوالتون مطرح کنید. نه معذرت میخوام، این بازی دادن از دیگه میگم که همین وقت ما با چشم سر میبینید چیزی که هست دیگه. به حساب ما هیچ تنها از خود نمیخوایم بگیم که ما خود بگیم. با چشم سر میبینیم این ظلم و این ستمی که به حساب سر مردم فعلا به نام این مسئله هست در تمام برای گپ نیست که ما بگیم نه این فرق میکنه و احمد نیست محمودش هست. فعلا به نام اسلام از خود سوریه شروع میکنیم، در افغانستانش ختم میکنیم. شما کارا میشه چه مردم میمونه. همین نفرایی که مسئول هستن اینا را میکشن نظر اسلام، اینا را ما هیچ اصلا قبول نداریم. خب او انسانای مریض هستن، او کسی که انسان میکشه، کسی که آدم میکشه، او هیچ کس قبول نداره. شما اگر سوال تن مطرح کنین ببخشید به خاطر وقت بسیار کم است دوستان. سوال نیست. اینا را از نظر دین اسلام علما یکی میگه شهید میشه و یکی میگه میشه و یکی میگه یک چیز میشه. از نظر علوم انسانی شما برای قسم اشخاصی که خون هزاران نفر به گردن میگیره، اینا رو چی رقم بر ما تعریف میکنید؟ چی تعریف دارین راجع به این؟ خب از نظر علوم انسانی به حساب، نه از نظر مسائل اسلامی بیاره نمیده. خب شما نظر شما رو بخوام از شما چی نظر دارین به این؟ این برای ما تعریف کنید. همچه مثال اطلاع هزارها میلیاردها نفر کش، هزارها صدها هزار نفر کش. خب حالا شما امی اشخاص برایشان چی دارید؟ تعریف دارید که خون مردم ها بگردن میگیره. حالا رهبرای اسلامی ببینید یا صد ما در جنگ هستیم، بودی خوردگی هستیم، همین کسایی که خون همین مردم خورده رئیس و قتل کرده رئیس ببین اگه من اسلام پاکستانی پنجاب مورد یک لحظه ببخشید برادر خانم، چون وقت بسیار کم است، 20 دقیقه معامل تیر شد. فقط یک چیز شما یعنی ما سوالت نیست که درباره اشخاص قاتل و آدمکش و کسی که انسان میکشه درباره از میگه نظر. خب نه همین علم انسانی چی تعریف کرده اینا را؟ خب این 100% انسان است که یا مریض است یا به حساب تکلیف روانی داره، تیپ روانیشان معلوم است، یا به حساب چی هستن انسانای خودپسند است، یا به حساب پف شدگی هستند، یا مثل پوکانای پف است، یا اصلا به زیر پوست هیچ چیز نیست، پوست شیر از دروغ پوشیده انسانها را میترسانه. در یک جامعه ضعیف که به حساب جامعه ضعیف باشه یا رشد میکنه. هر وقت اگر جامعه قوی باشه ما و شما خود بفهمانیم، تحصیل کنیم، درس کنیم، خود بفهمیم، علوم انسانی را یاد بگیریم، در اون وقت یا هیچ چیز نیستن. این در وقتی است که ما ضعیف هستیم، در اون وقت یا رشد میکنه، اینجا دیکتاتورا پیدا میشه و او به حساب چی میکنه؟ ظلم خود میکنه و انسانها را میکشن و او را به خاطر از این نیست که به حساب او سرکس دل میسوزانه و سادیسم هستن و تکلیفای روانی مختلف دارن. به خاطر از او و از شروعشان از بیت الله، از بادرلاین، از ما اشارات رو دنبال از ظرفای از اینا را گوش میکنیم. یعنی افغانستان تکلیف روانی داره؟ نه ببین این مردم گوش بید سوریه تکلیف روانی داره؟ نه گپ در کجاست؟ ما یک مسئله هست که در تکلیف روانی سر دوچار دوست عزیز ببخشید ما صحیح سوال تان گرفتم. میخوام میره به قسم کوتاه تشریح کنم به خاطر اینکه موضوع ما به سامان موضوع ما دیگه طرف به حساب رفت. این انسان ها معمولا در جامعه وابسته و میرطلب
که خودش یک بخش جداست. در پروگرام قبلی تشریح کردم این در این طور جامعه یا چی میکنن در اینجا خود به خود دیکتاتورها پیدا میشه و این دیکتاتورها یا باز یک موضوع بسیار کلان دیگه است که یا در دوره طفولیت یا چه قسم تربیت شدن و فعلا به حساب در جامعه آمده مثل ما کوتاه اگر بر تشریح کنیم مثل پوقانای پف شدگی هستن یا به کس خود نزدیک کردن نمیتونه سر کس اعتبار کردن نمیتونه ولی خود پف گرفتن و خود کلان گرفتن و سر مردم ها ظلم میکنه و این مردم ها که ظلم میکنه چون ما برش زمینه مساعد کردیم ما دانایی و فامیلگی خود بالا نبردیم ما به حساب وضعیت اقتصادی ما ضعیف است این بسیار یک بس کلان است فقط اگر کوتاه تو تشریح کنم جنگ دوم جهانی هیتلر گرفت همین دانشمندایی که بسیار دانشمندای خوب بود تحصیل کرده بود و یا در جنگ نمیرفت و را بردن یک جای ماندن که یار گشنه نگاه کنه وقتی گشنه نگاه همون نفرای خوب یا دست به دوزی بردن به خاطر چی گشنه شدن و به حساب ضرورت به غذا داشت و او به خاطر حال فعلا جامعه ما گشنه شده این جامعه گشنه را یا به قصدن گشنه نگاه میکنه تا زیر دست از یا باشه و یا بتونه به حساب خود بچلانه خب به هر حالت دوست عزیز اگه سوال دیگه نداریم چون بررسی بکنیم وقت بسیار کم است تشکر از اینکه تماس گرفتین و به حساب چی از ما به خاطر میخوایم با دوستای دیگه تماس بگیریم و سوالاش جواب بدیم و موضوع به حساب چی از تشکر از اینکه شما تماس گرفتین خوش شدیم از تماس دادم با معذرت ما در اعلان شما دیدم موضوع به حساب علوم دینی بود من فقط راجع به این میخواستم چی کنم در پروگرام شما از بهار ببینیم با شاید یک غلط فهمی شده باشه ما سوال اگه دارین زود مطرح کنیم تشکر لطف کردین دیگه وقت نداریم بعدا تماس میگیریم من همیشه برنامه‌تون رو میبینم خیلی برنامه خوب است خیلی صحبت‌های خوب دارین تشکر از شما و تمام دستاندار کارهای خب دوست ما تماس گرفته بود و به حساب چیز سوالای داشت که سوالایش هم تقریبا جنبه فلسفی هم داشت و از به ارتباط علوم دینی ارتباط داشت. خب به هر حالت دوستا اگر سوالایتان کوتاه سوال کنین بخاطر اینکه به دیگه دوستا وقت برسه و بر زور ما بتونیم به حساب چی کنیم به سوالاتشان جواب بدیم. و خیر به هر حالت تشکر از اینکه دوست تماس گرفت و از اینکه به حساب چی گرفت. خب ما میریم سر اصل مطلب خود دوست عزیز که ما آمدیم سر موضوع عقل و او هم ترمان موضوع بله بفرمایین بیادر قم تلویزیون بهار است پروگرام خودشناسی از پیژندن است و ما محبوب فرید خدمتتان هستیم. عرض سلام و ادب خدمت شما آقای فرایی. تشکر زنده باشین. شنونده های محترم تشکر زنده باشین. بفرمایین دوست عزیز اگر امکان داره بگوین که از کجا تماس گرفتین خوش میشیم و در غیر از اون میتونیم به حساب ادامه بدیم صحبتای داریم. عبدالرحمن هستم از عالم مزاحمتون میشم. تشکر زنده باشین. تشکر صاحب. بفرمایید. یکی از علاقه‌مندای برنامه‌تون هستم که همیشه گوش میکنم که چیز بیا موزه. تشکر زنده باشین. لطفتان از بیادر خان. و تحصیلات ما که است اصلا در رشته نظامی است و به اصطلاح دسترسی و آگاهی در ادبیات و حقوق افراد جامعه دارم. بسیار خوب است. بخیر ارتباط داره با موضوعی که ما پیش میبریم. بسیار خوش شدیم. بله. که البته عنوان از آگاهی ما که است به اسم جندر. یک لحظه ببخشید ما متوجه نشدم چی است؟ البته آگاهی مسائل جندری. جندری؟ بله بله. خب این را اگر کمک تشریح کنید جندری چی است ببخشید برادر کنم. خواهش میکنم در خدمت هستیم. خوبی را تشریح میکنم بعد از اون تو کوتاه اگر به حساب کمک زره که بیننده ها میشنون که اگر کمک زره به حساب این تو کوتاه به من کمک زره چیز جالب است. درست است. جندر عبارت از قواعد و اصولی است که از طرف جامعه تعداد گذاری شده و وظایف و مسئولیت‌ها و نقش‌های افراد جامعه که عبارت از زن و مرد را تعیین می‌نماید و عوامل سازندگی این ساختار ملیت، مذهب، عمر، رسم، رواجات، کلچر و عنعنات میباشد. این بسیار جالب است. این از نظر علوم دینی بررسی میکنه یا به حساب علوم انسانی یا به حساب علوم اجتماعی؟ نه خیلی تا جایی که ما آگاهی داریم در علوم انسانی هم گفته نمیکنیم و این از لحاظ شریعت از شریعت بسیار فاصله داره و ساخته دست بشر است.
خب یعنی این شاخه ذهن بشر، یعنی با کدام شاخه بسته میشه؟ اگر ما مثلا 3 بخش که در مجموع مثلا ما داریم علوم طبی، علوم دینی و علوم فلسفی، مثلا یا این با کدام شاخه مثلا نزدیک است؟ به علوم دینی نزدیک است یا به حساب علوم اجتماعی یا علوم طبی؟ نه خیلی به علوم اجتماعی نزدیک است. خب انشالله که جندر تعریف کرده باشم. بله من نوشته کردم چیز جالب بود. بله من پروگرام هفته قبل تا ندیدم. بله و در ضمنش یک اعتراض یا انتقاد شدید به صحبت‌های شما دارم، اگر اجازه باشد. بفرمایید بسیار خوشم میشید. بفرمایید. شما در هفته قبل ذکر کردن در مورد الفاظ نکاح. بله. و او را خواستن که به اصطلاح تعریف کنند یا او را تو طور برای مردم گفتن که خبر وکیل میگه که من فروختم و کسی که نکاحش بسته میشه گفت من خریدم. فکر کنم درست است. شاید برداشت به این شکل بوده باشه، ولی به این الفاظ من نگفتیم و نظر شخصی ما بود. او را که نظر به مطالعات یا کردیم، یکی از دوستان سوال کرد که چرا به حساب همی مشکل دائم در بین زن و مرد بعد از عروسی سالهای سال میمانه و اینجا به حساب یا فکر میکنه که یکی گرفت و یکی به حساب یکی، یعنی به حساب دانمارکی میگه دمای بستم، یعنی یکی بستم شد، یعنی یکی رو گرفتیم به یکی دیگه دادیم به این شکل. و ما دوست عزیز ببینید در هر یک ثانیه اضافه تر از 1000 امواج اخبار به مغز ما میره، مخابره میشه و او عکس میکنه مغز. خب ما گفتم اگر ما دمی تعریف نکاح یا در صحبتهایش که میکنیم از نقطه نظر علوم انسانی، ما این قسم همون دعا باشه، علوم دعایی که مولا صاحب میگه همون دعا، ولی اینطور گفته شود نظر به این که ما میگیم که از پدوکیل پرسان میشه، میگیم که خودت امی دختره در مقابل امی مهر خوب یا کم یا زیاد برای امی جوان در مقابل امی مهر داده بودی و دادی. تا اینجا کل ما و شما هم نظر هستیم، میگه بله داده بودم و دادم. خب از جوان سوال میشه شما قبول کرده بودین و قبول داری؟ میگه بله. خود در اینجا چی شد؟ یکی را ما گرفتیم به دیگه تحویل دادیم. یه نظر خودم است. خب من از جای دیگه براتون نمیگم. خب اینا چی شد دوست عزیز؟ من گفتم اگر ما اینمی امواجی که مخابره میکنیم با مغز و این دوستا میشنوه و اون ملا صاحب هم شیشته دعای خود یاد میکنه، اگر این قسمی تعریف کنیم بگوییم که از بچه سوال شود که اینمی دختر که به این نام است اینمی در مزر هم کلی بفهمه، بگوی که این دوست داری، با این میر و محبت داری، با این عشق میورزی تا آخر عمر برش وفادار میمونی، با مریضی ها و کمی ها و کستش میسازی، که گفت بله از طرف مقابل این چی سوال شود. اینجا چی شد؟ 2 نفر آمدن یک زندگی مشترکی 50-50 را شروع کردن. خب در اینجا چی شد؟ هر دوتا هر لحظه خود میبیرد او خانه، هم زن فکر میکنه کی از ماست، چرا مساوی شریک هستند در خانه، و هم مرد فکر میکنه بینان سرمایه هم شریک است، درآمد هم شریک، کل چیز. اینجاست که این دوامدار دوام پیدا میکنه تا آخر عمر، یا با هم به حساب مساویانه زندگی رو پیش میبرن. و موضوعات طلاق در اینجا به حساب بسیار شاید ناچیز باشه. به خاطر چی؟ شاید هم اصلا هیچ نباشه، به خاطر زندگی عاشقانه و با امیر محبت شروع شده. خب اینجا یا چی کردن؟ یا در بین خوب و خوبترین انتخاب با خود یکی رو انتخاب کردن. ولی اگر 4-5 سال دیگه ماندن، باز ما دیگه نظر هستیم اینجا چی میشه دوست عزیز؟ این در بین از یا این تو یک حالتی میگه که در بین بد و بدترین یکش انتخاب میکنه، یعنی یا باید دمو جنجال دمو زندگی بد بمانه و یا طلاق بگیره. طلاق بدترین است و در موضوعی که میمونه و بد شد. اینجا اولاد به حساب جگرخون شد، فامیل جگرخون شد یا شد. و یا همون قانونای سخت افغانستان بیاریم که 3 تا 4 تا زن سرش بگیریم و برش بویم که آوردیم خدمتش میکنی. خب او ظلم او خوب حساب. رئیس صاحب اگر کوتاه جواب داده شود بله بفرمایید. چی شود؟ بله بفرمایید. خب صحبت شما جالب است به خاطر که شما میگین که نظر ما بود. بله نظر ما بود. نظر شخصی شما بود. بله. خب نظر شخصی اینال زمانی که شما در مسائل فقهی شرعی یا در مقابل حدیث یا در مقابل آیه های
خداوند حرف میزنیم، بهتر است که یک کارشناس مسائل اسلامی یا یک عالم دین در میزتان وجود داشته باشه. تو مثلا به خاطر که برداشت ما از پروگرام شما چی است؟ میشنوین؟ بله میشم. برداشت ما از نشر برنامه تان این است که هدفتان رشد توسعه و توانمندی و ترقی جامعه. بله. درست؟ بله. و حل مشکلات فامیلی و کمک و راهنمایی مردم. ما قسم برداشت کردیم، ما نمیفهم که هدف برنامه تان چی است. درست برداشت کردین، واقعا درست است. بله. پس اینطور که است تقاضای ما شمایی است فرای سید. بله. که اول وقتی که شما الفاظ نکار به خرید فروش از عقل خود اصطلاحی از معلومات یا از چیزهایی که در جامعه دیدن تعبیر کردن، فرای سید گل خرید فروش در چیزهای که ملکت در او قابل انسان در میتونه ملکت خود بسازه امکان پذیر است. در این چیزها استفاده میشه، مثلا خرید فروش زمین، خانه، موتر، موبایل، حیوانات و غیره. ببینید ما خرید و فروش نآوردیم، اوجا ما یک لغت دیگه داریم. ببینید در جامعه شناسی ما به نام معامله اجتماعی داریم و مبادله اجتماعی داریم. در معامله یک نفر نفع میبره، یک نفر به حساب ضرر میکنه یا به حساب کم نفع میبره، ولی در مبادله هر دوتا 50-50 میشه. ما گفتیم اینجا به حساب شکل مبادله پیش میره، این هر دوتاش یک زندگی مشترک با خود شروع کرد. درست. خب من مخالف به این هستم در این صحبت شما. وقتی که نکار گفته میشه که دادم تسلیمش کردم، درست است؟ بله. در بدل این نه. هدف از این تسلیم نمیدن این است که این است که اجازه و جواز استفاده از جسم او است. و در کتاب‌های فقهی اناف الفاظ ازدواج البته به شکل‌های متفاوت آمده، مثلا به زوجیت قبولش کردم یا خبه آمده و بیع هم آمده که بیع خرید و فروش از فروش رو گوینده. اما حضرت امام ابو حنیفه این را در درجه جواز اجازه داده. اگر گاهی چنین شده باشد درست است، اما قصداً جواز ندارد. الفاظ خرید فروش نباید استعمال شود. جناب فرای صاحب شما به اساس کدام دلیل این حرف استفاده کردین؟ آیا عالم دین هستین یا مفتی یا فقیه؟ ببینن ما فکر نکنم که در اینجا اصلا موضوع دین و شریعت و یا کدام چیز دیگه آمده باشه. ما فقط از نقطه نظر علوم انسانی که چرا در زندگی بعد از عروسی مشکلات به وجود میآید و یک سوال شده بود و این را یک نظر خود به حساب بیان کردم و به حساب چیز و میرم فقط به خاطر ازی که همین امواجی که در مغز مخابره میشه، ما اگر به یک طفل خود فرض کنیم در روز یک دفعه، حتی در هفته یک دفعه بگویم که بچه تو بچه بد هستی، شما باور کنیم که او بعد از 8 سالگی یک بچه بد میشه. چون چرا روز یک دفعه شما فکر کنیم من برای یک دقیقه اگر بگویم یک دقیقه ضرب در به حساب 1000 امواج کنیم، این مغز گرنده است که میگیره. خب بالاخره او میگه ما بد شدم. ما یوازه ازی که برش میگم بچین تو بچه بد هستی، تو دختر بد هستی، برش بگیم خودت بچه خوب هستی، مگم کار بد کردی. در اینجا چی شد؟ ببینید برداشت چه قسم شد. او برداشت که در امواج مغز ازی میره. ما 95% اولاد اطفال خراب نیست، ایره پدر و مادر به شکل درست در خانه تربیت نمیکنن. تربیت تنهایی نیست که ما به حساب گیره بکنیم. او را چی میکنن دوست عزیز؟ برش با مطریقی که است. مثلا مطالعات علمی نشان دادن، میگه تا وقتی که یک مرد و یک زن او دانایی دادن به حساب مهر و محبت به اولاد نداشت و یا یاد نگرفت، نباید عروسی کنه، نباید اولاد بیاره. اگر عروسی میکنه تا وقت اولاد نبیاره، بره دانایی از زیر خوره به حساب بیاموزه، باز برای شروع به اولاد کنه. چرا اولاد به حساب یه اولاد سابق نیست. جامعه را ما و خود جور میکنیم.
جامعه اولاد ما جور میکنه. اینمی اولاده که وقتی ما اینجا در خانه به حساب دنیا میاریم و یارم میر و محبت نمیتیم، چی شد؟ از محبت خالی شد. مثل یک حالت فیزیکی یک انسان که 80% به مایات ضرورت داره، یک انسان تا سن 8 سالگی اگر 80% از محبت پر نشد و یه پدر مادر پر نکرد و در مکتب که رفت صنف اول و کودکستان به اوج معلم از محبت پرش نکرد، این چیز تمام عمر دنبال چی میگرده؟ فقط گدایگری خیرات است. فقط میگه همین شب و روز کار میکنم مخاط بگو خوب آدم است، فقط مرا تایید، فقط مرا محبت بکنه. این چیزاست. من یک چیز دیگه فکر میگشت، یک سوال دیگه اینجا آمده بود که چیز، چون شما یک چیز معلوماتم داریم، اگر اجازه باشه ما به حساب را مطرح کنم. سوال قسمی است که دوست پرسان کرده که همین خود زندگی چی است و این زندگی را گفته از نقطه نظر به حساب علوم دینی اگر ما تشریح کنین، و دومی که به حساب چیز یعنی چه قسم شما میتونین به حساب تعریف کنین. ما میخوایم یک دفعه از زبان شما اگر امکان داره به حساب چیز یک تعریف کنین که خود زندگی از نقطه نظر به حساب علوم دینی شما چه قسمی تعریف میکنین، چی تعریف برش دارین؟ خب من خدمتتان عرض کنم که من عالم دین نیستم، این مربوط به عالم دین میشه. اما از معلوماتی که من خودم دارم که مثلا به این زمینه ها ما فعالیت کردیم و به این زمینه ها به اصطلاح رفت اختم. خب اون معلومات دارین دیگه. خوب بله. اما از لحاظ علوم دینی من نمیتونم ادعا کنم که من از لحاظ علوم دینی، به خاطر که حافظ شیراز میفرمایند بله حافظ آمه خلورندی کن و خوش باش ولی دام تزویر مکن چون دیگران قرآن را. وقتی که من اگر معلومات نداشته باشم و من به خاطر از اینکه مسئولیت ما شما چی است؟ مسئولیتی است که وقتی که صدای واضح است. بله درست میشتم دوست عزیز، صدایتان میاد. درست. بله. وقتی که یک زمینه آدم معلومات نباشه، چرا شما هزارها شنونده دارید. بله. و هر کسی درد دارد و میخواهد دنبال درمان درد خود باشه و ما که پروگرام شما را میبینیم و میشنوم، مردم میخواهید نه که خدای نخواسته مردم به اضافه عقاید شکراب بسازیم و به گمراهی بکشانیم. خب منظور ببین با خاطر چی براتون ببین، ما یک نقص در مجموع مردم ما شما داره که یک تیپ شخصیتی دارن که بسیار زیاد اگر مثلا 1 ساعت صحبت رو گوش بگیره برای یک نقطه که او مورد نظر خودش نبود از او باز برداشتی میکنه که او برداشته تقریبا اون یک ذهنیت سازی برای خود یک چیز دیگه میکنه. خب این موضوع ما خوب است تلفن شما هم هنوز اگه وقت دارین قطع نکنین، ما این تشریح میکنم برای دوستی که به حساب گفته و سوال کرده شما بشنوین که اگه باز معلومات نظر مخالف داشتین میتونین که امیالا بگوین تا هفته دیگه باز ناراحت نشوین که به حساب چیز ما یک هفته بعد سوال داریم. دوست زموږ یو ګران دوست پوښتنه کړې ده چې د ژوند اصلا څنګه موږ تشریح کوای شو. ګوره ژوند تعریفونه مختلف دي، خو موږ داسې ویلی شو که دا راو حتی په دې کې بیا هم زه خپل د نظره په حساب دغه مطالعات چې مو کړي دي غواړم دا نظر ورکړم چې دوستان بیا نه وایي دا د کوم ځای ته راوړي دي. ګورې فکر کوو چې یو انسان چې دې دنیا ته راځي دې نړۍ ته راځي دغه ژوند خپله اصلا هدف نه دی. اول غواړم دا ستاسو ته پاره ژوند هدف نه دی، هدف هغه شی دی چې زه په هغه پسې ځم او هغه لاسته راوړم او هغه زما سره پاتې کېږي. لکه مثلا چی شي؟ ژبه، درس و تحصیل، شغل، انتخاب د یو ځای، د بود و باش، ارتباطات د خلکو سره، دا شان دا هدفونه دي. دا زه پسې ځم او لاسې راوړم. ولې ژوند چې دا یو امانت شی دی، دا امانت ماته بل چا راکړی دی. مثلا دا ژوند زه ستاسو په تشریح کوم دوسته، بیا وګورئ چې څومره په نظر کې فرض وکړه دا ژوند موږ ته امانت راکول سوی او هر لحظه چې وغواړي خپل امانت بېرته راڅخه اخلي او د دې سلا د چا په لاس کې دی؟ د دې سلا د پاک الله په لاس کې دی، پاک خدای په لاس کې دی. ښه فکر وکړئ، یو مثال تاسو درکوم. لکه یو کمپیوټر دغه یو امانتي دی چې ماته راکړی او دا سپین په دې کې هیڅ شی نه دی ثبت سوی. دا د اولې ورځې څخه چون زه د دنیا چې راغلی وم زه خو انسان نه وم. انسان باید سم
انسان تعریف داده چې باید انساني اصول او انساني اخلاق زده کی، بعد انسان دی ژبه زده کی، خبرې زده کی، حرکتونه زده کی، چې دا د پلار او مور په واسطه سره چې دوی وسیله سو او دغه وسیله هم امانت ورکړل د پاک الله د خوا څخه چې د زما ژوند سي. دا راغی او په هغه ورځ د زما پلار او مور بستیم و، یعنی سره د دوی په لاس کې چې په دې کې چې شي ثبت کی. دا خو سپین خالی و، یعنی په دې کې جاپاني ثبت کی، په دې کې انګلیسي ثبت کی، په دې کې پښتو یې چې شي. خو خیر دا ژبه په ثبت کړل، بعد دغه راپورټ وسو ترڅو چې زه پلاستاو چې پلاس پوسوم دا وسیله مې راواخیستل، یعنی په هغه وخت به تر څو نه خستل په کوچنواري مړ نه کړم، یم نفس راته ونه خستل. اوس زه په دې وسیلې کې هر کار چې کوم دا زم چې په دې کې په حساب مخکې وړم، که ښه کار کوم که بد کار کوم، هر وخت چې پاک الله دا بیرته راڅخه خپل امانت اخیستل، نو په دې کې ټول شیان نوشته دي، هیڅ شی دغه څه پټېدل نه لري. نو هغه وخت چې پاک الله دا ګوري نظر په دغه شیان چې ما دا کار کړی دی، نو دوه لارې دي، یا مې جنت ته لیږي او یا مې دوزخ ته لیږي. نو زه په دې فکر کې یم چې بعضې کسان چې هغوی هم دغسې امانتي لري، دغه امانت ژوند یې ورته ورکړی دی، نو هغوی د دې حق نه لري چې هغه راسي ما ته یا تا ته یا بلې ورته ووایي یا ټاپې ولګوي چې په حساب نه تا دا وکړل او یا دا وکړل. خو ما هر کار کړی دا په هغه کې نوشته دي او دا په هغه دنیا پاک الله یې ګوري، یا مې جنت ته لیږي یا دوزخ ته. نو زه غواړم ستاسو نظر وګورم په دې هکله په حساب چې دی چې انشاءالله کوم داسې ګناه خو نه یې کړي یا کوم بلې خوا ته خو نه یې تللی. همراهی ما هستین؟ بله سر. نه از لحاظ خود ببینید یکی از لحاظ علوم انسانی تو انسان از تفکر خود یک چیز ساخته، اما از لحاظ ازی که ما چرا به دنیا آمدیم، یک شعر مولانا سے به یادم آمد. حضرت مولانای بلخ می‌فرمایند که به مقام خاک بودی سفر نهان نمودی، چی با آدمی رسیدی حالت در آن نپایی. و خداوند وقتی که حیوانات را فرید، انسان و فرشته ها را فرید، بر فرشته ها نفس نداد، بر انسان نفس هم داد، عقل هم داد و بر حیوانات تنها شهوت داد. از مولانا سوی منظورش است برای حیوانات شعور هم داده دوست عزیز، خوش هم باشه. انسان توسط عقل ممتاز شد نسبت به سایر مخلوقات. یعنی به حیوان هوش داد. ببخشید. بله خواهش میکنم. منظور مولانا سیدی است که زمان ما گیاه بودیم و در پشت طبق قرار گرفتیم و در رحم مادر مستقر شدیم، تولد شدیم و چارغوک و دو پای آستا به سن بلوغ رسیدیم. مولانا میفرماید که چون به آدمی رسیدی حالت تا در آن نپایی. وقتی که ما فعلا به عقل ممتاز شدیم و خداوند بر ما عقل داد که انتخاب داد و بر ما اختیار داد که انتخاب که راه درست یا راه اشتباه، و ما باید حال خود به مقام انسانیت برسانیم، چرا خداوند برای ما همه راه ها را مانده، تمام معلومات از کتاب‌های آسمانی است، از ادیان مختلف، از افکار مختلف. ببخشید که بس اون طرف نریم، به این شما بدین که به حساب بین انسانیت یاد بگیریم یا به حساب انسان خود انسان به حساب تعریف انسانی چه قسم به حساب آمده، به حساب علوم به حساب دینی مثلا چه قسم میتونیم تعریف کنیم؟ خب ولی تعریف انسان گفته مردم درد ما رو دوا نمیکنه. اگر ما به این بپردازیم که انسان اموز که مثلا خداوند برش عقل داده که باید تمیز کنه. ببین یعنی به خداوند بر کل عقل داده، به کل انسان ها بر مخلوقات عقل داده. خب بعضی کسایی است که عقلا مختلف است. دنیای هر کس به اندازه عقلش است. از انسانیت مردم تعریف‌های مختلف تفاوت داره. اینجا باز به حساب علم یک چیز دیگه میگه. ببینید علمی تو تشریح کرد. خب گوش بدید. بله. هوش گفته که تمام انسان ها هوش داره کم و زیاد. و اون گفته حفظی است. و نه عقل یک چیز دیگه، شما گفتین عقل داره. ببین عقل ای تو گفته. عقل یک چیز دیگه است که او را باید رشد بده. و این عقل با واسطه چی رشد میتیم؟ این مطالعات نشان داده، علم به ثبوت رسانده و دوایی باره به حساب هیچ گفتنی برش نماده. او چی قسم ماده؟ گفته ما میتونیم به حساب عقل با واسطه چی رشد بدیم. خوب براتون بگویم ما عقل میتونیم با واسطه متماتیک و هندسه رشد بدیم که خود متماتیک و الجبر علم نیست، هندسه علم نیست. و یا چیست؟ یا فقط به خاطر رشد عقلی انسان از این ما استفاده میکنیم و به خاطر زود
در بخش یا در دیپارتمنت علوم طبی وصل است، فقط به خاطر از مو حساب ما استفاده میکنیم که مغز ما عقل رشد بدیم، رشد عقلی را، و این بعد از سن 7 ما میتونیم عقل رشد بدیم و غیر از این دیگه چی است. ما در پالوی زی یعنی در قدم اول با واسطه الجبر یا عقل رشد میکنیم، بعد از اون ما میتونیم با واسطه فیزیک، کیمیا، بیولوژی، مطالعات علمی بیا. و در پالوی زی چیزهای بسیار مهم دیگه داریم، ورزش و سپورت. این بسیار مهم است به خاطر از اینکه تولید سلول مغزی میکنه خود ورزش، این بسیار مهم است. و دیگه موسیقی به اندازه مهم است که به حساب همو آلات مکانیکی فیزیک مغز انسان در حرکت میاره موسیقی، و این رو به حساب چی میگن؟ به خاطر رشد عقلی است. شطرنج و مناظره که با هم نظر نباشیم، مثلا ما و خود تقریبا هم نظر نیستیم در بعض صحبت ها، بنان به حساب اینی مناظره بسیار فایده میکنه و عقل رشد میده. خواب درست و دیگه تغذیه درست، یک چیز دیگه هم است و رابطه جنسی در سنین بالا حداقل هفته 2 روز، ایجاد ارتباط با طبیعت، روزی حداقل 2 دفعه یا 1 دفعه مغز خود هیپوتیزم بسازیم، یعنی این را استراحت بدیم. بله هستین یا قطع شده تلفن دارم؟ بله ببخشید صحبت ما رو گوش کردید. یعنی این چیزایی است که ما با واسطه از یا میتونیم عقل رشد بدیم. خب در اینجا باز به حساب بعضی چیزایی است که مثلا موسیقی، رقص، ورزش، این چیزای اولیه است که به حساب مغز عقل رشد میده. یعنی این عقل که است به دست خود ماست، چی اندازه ما رشد بدیم. نظر به منطقه، نظر به جای فرق میشه. یعنی یک انسان عاقلی که در دانمارک است با یک انسان عاقلی که به حساب در کشور ما افغانستان است فرق میشه. استدلال منطقی که میکنه فرق میشه. این به خاطر از اینی که این بالاتر است، گفتیم فرق میشه، متفاوت هستن دیگه. خدا کنه که به حساب برداشت کرده باشین که صحبتای ما. من صحبتایتون گوش میکنم اما با بعضی از واژه هایتون مخالف هستم. خوب است مخالفت کنین. من با خاطر از گفتم هنوز خوب است باشیم، با خاطر از یکی از بهترین باش که عقل ما دیگه رشد کنه. با خاطر مناظره باید به حساب مخالف نظر یکی دیگه باشیم، با خاطر اگر ما دایم نظر باشیم غلط است. ببینید فرای سید گرامی، من مناظره رایتون ندارم. خوب باشید. به خاطر که پروگرامتون نمیتون که چقدر وقت داره و طرف دیگر نره، من که برداشت کردم به خاطر که مشکلاتی که زیاد بین فامیلاست، بین زن شوهراست که بعد از مدتی که 15-16 سال زندگی میکنن و اینا از هم دلخوری دارند و مشکلات پیدا میشه و بالاخره به سرحد خدای ناخواسته جدایی میکشه. همین تعریفای همین چیزا فکر میکنم درد از جا را دوا نمیکنه. بهتر است که همونطور که عنوان میکنیم که ما با رشد تالی جامعه و احیای دوباره فامیلا و وصلت فامیلا بهتر از دمو بارون به نظر صحبت شود. مثلا یک مثال میدونیم. خب مثلا در پروگرام قبلیتون که مشنیدم طوری که از میمان برنامه از صحبت ها من طور برداشت میکنم که بیشترین خانم‌ها به یک عقیده است که مثال کفه سنگین ترازو طرف مردها است، چرا قسم باشه. این واقعیت‌های جامعه است، این باید قبول کنیم که هست. خب بنال ما باید درست است که اصنال ما باید کوشش از این باید کنیم که همین واقعیت‌های جامعه را باید رفع بسازیم به خاطر که تعادل بین زن و شوهر پیدا شود. ببینیم که درد در کجا تشخیص میشه، وقتی که درد تشخیص شد درمانش چیه؟ خب اگر ما مثلا میره صحبت کنیم درست، اول دمیجه در ککر است که چرا باید زن نصف مرد باشه؟ از میراث پدر اردوتایش اولاد است، اردوتایش فرزند است، به یک اندازه سرش مشکلات یا تیر شده، چرا خوار و برادر با هم فرق میشه؟ علتش چیست؟ یعنی خودش یک مشکل است. به خاطر این ما میگم که این عدالت نیست. ما باید عدالت و انصاف داشته باشیم. اینجا عدالت و انصاف نشد. ببینن
وقتی که دختر از مال پدر نیم میراث میبره، درست است؟ بله. خب باز این مسائل شما که مطرح میکنین باز به علوم دینی مربوط میشه، مجبور میشه جواب دادن از این مربوط علما میشه. بله. اما تا جایی که من کم معلومات دارم که از استادای ما شنیدیم، وقتی که دختر از خانه پدر نصف میراث میگیره و میره خانه شوهر، نصف دیگه از خانه شوهر میگیره. بله. این چیزا بهتر است که همیشه همراهتون یک عالم دینی باشه، به خاطر که از آن مردم مغشوش نشه. خب به خاطر که پروگرام شما برازی است که تو برای وصل کردن آمدی، نه برای فصل کردن آمدی. از صحبت شما طور معلوم میشه که انتقادتون بالای شریعت است. ببین ما نه ببین انتقاد ما نیست، ما صحبت قسمی خدا نخواست انتقادی نیست، ما میخوایم واقعیت جامعه. ببین ما دو جامعه داریم، یکی جامعه ارزشی داریم، یکی جامعه واقعی داریم. جامعه ارزشی یعنی جامعه افغانستان. در جامعه افغانستان چه قسم است؟ ما این ترجیح میدیم، این ارزشش بالا میبریم که این نفر ریش سفید است، هر چی گفت حرفش درست است. به خاطر چی؟ به خاطر جامعه ارزشی است. این نفر ملا صاحب است، این ملا صاحب در نماز جمعه هر چی که میگه ما اجازه ندارم بخزم و نظر از او رد کنم و یا یک نظر مخالف نظرش بدم. یعنی سالهای سال هر چی دلش میخواد بگوید. ببین اجازه ندارم. این میگه جامعه ارزشی. جامعه واقعی است. مثل ما فعلا در دانمارک زندگی میکنیم. در جامعه دانمارک ما یک چیزی که واقعیت است او را به شکل واقعیت میبینیم، مگم برداشت از او شکل حقیقی میگیریم. این واقعیت است مگم حقیقت نداره. در جامعه ارزشی مثل افغانستان او جامعه است که همطور مانده. ببینید ما یک کسی را میفهمیم 100% میفهمیم که این حرف از اشتباه است، چون این رهبر است که خودش تعیین کرده، این ملک قوم است که خودش تعیین کرده. بنا به سبب چیز برای ارزش میتیم و دستش مچ میکنیم، در حالی که ما در دنیای مدرن هستیم. در دنیای مدرن این اشتباه است، این حرکات ما میکنیم. بنا اگر ما زبان ما ببندم، خودت زبان ته ببندی و یک از دیگه ببنده، این را بفهمیم که جامعه جور نمیشه. جامعه وقت جور میشه که برادر خان ما بخزیم، ما خودت جور کنم، خودت جور کنی، واقعیت ها را بیان کنیم. چیزی را که میبینیم او یک واقعیت است. اینا شما همین از گفتین که باید ما به حساب بیایم مشکل زن و شوی مثلا حل کنیم، در حالی که اکثریت به حساب به این مشکل دچار است. تا وقتی که ما عدالت و انصاف نداشته باشیم، که اولین گپ عدالت و انصاف چی است؟ منصف 50-50 عدالت، هر دو پله ترازو یکی باشه. خب ما پیش بله. خب اینا یه وقتی به حساب میشه که ما از اینجا شروع اصلا نمیشه بسته شد دیگه، اینجا نمون، این نمیشه فقط بسته شد ماندید. ببینین به یارتا و ما رهایی و آزادی نداشته باشیم، ما محبت و عشق نداشته باشیم، ما به حساب حرمت و حیثیت نداشته باشیم، ما نمیتونیم پیش بریم. این اولویت های زندگی است که به حساب ما از اینجا باید شروع کنیم. جامعه از اینجا باید شروع کنیم، جامعه از خانه خود شروع کنیم. اگر ما فرق در بین دختر و بچه میارم بینان به حساب نشد، همون مشکلی که به حساب سر بچه رفته سر دخترم رفته. ببین در جای تکرار مثلا من براتون مثال بگویم، دوستای عزیز بشنون، کسی به حساب معلومات نداره، ما میخوایم این معلومات رو برای شما گرچه که وظیفه من نیست در علوم دینی برم اقدام کنم، چون باز هم ما خواندیم در وقتی که در آکادمی پلیس بودیم در اونجا هم خواندیم از همون مضامین است. اگر دو تا برادر در موتر شیشته موترشان تکر میکنه، هر دوتایش عروسی کرده، یک برادر دختر داره از عروسی کرده، یک برادر دیگه دخترم داره پسرم داره، تکر کرد دوتایش مرد، خدا ببخشش مرد. خب این چی شد؟ پدر از یا برای او بچهش که به حساب دختر داره از خانم خود عروسی کرده و از او یک دختر به دنیا آمده، یک یا دو تا دختر است، برای از او میگه اگر خودت میایی مطابق شریعت در خانه ما زندگی میکنی، ما وظیفه دارم که حق و حقوق و یا میراثی از این خانه را بر حساب برای خودتم بتم و تو رو نگاه کنم. و اگر از این خانه میری و به دل خود شوی میگیری و یا جدا زندگی میکنی، یک قران هم از میراث خانه تو صاحب نمیشی. در محکمه که بره قانون است، قانون افیده اینا رو گوش بگیرین. عمو برادر دیگه ایش که باز پسر داره، اگر زن از اون نخوایم راش زندگی کنه، او حق داره در محکمه میتونه بره دعوا کنه و به حساب چی کنه از میراث از خانه به حساب با خود ببره. آیا این ظلم نیست؟
آیا خیانت نیست؟ ببخشید چرا ناراحت می‌شین؟ با سر ما تاپا نزنین. ببینید بیاید عدالت پیش برین. بیاید واقعیت جامعه را تشریح کنیم. دو برادر است، یکیش خداوند برای دختر داده، با او دیگه دخترم داده بچم داره یا بچه داده. پسر که داده و نواسه پسری حق داره از میراث پدر کلان ببره و نواسه دختری حق نداره. در شرط حق داره که بیا با خسر زندگی کنه و خسر بهش بگه با او بچه دیگه مارشی کو یا در خانه بشی. یا بدی دنیای مدرن ما زندگی میکنیم. این واقعیت جامعه است. فرای سبی مربوط به اشخاص میشه، این ربط به شریعت نه. این میتونه قانونی، میتونه دوست عزیز ببینین، ما در سطح تلویزیون براتون میگم، اویی که پسر داره او میتونه بره ادعا کنه در محکمه و به حساب حق خود بگیره و اویی که دختر داره او حق نداره. مطابق که در جامعه و کنفرما میباشه ما او را به شریعت ربط داده نمیکنه. ببین این قوانین شرعی جامعه ماست. جامعه ما دو تا قانون داره. ما با شما موافق نیستم. ببینید در قانون عبارت از مقیاس است که حقوق عامه و بلا فرض امتیاز محترم دانسته. خب ببین باز اونجا در اسلام و در قراره که ما از استادای خود از علمای خود شنیدیم، در معیار برتری در اسلام رنگ و پوست و جنسیت نیست. معیار برتری در اسلام بله تقوا است. چنانچه خداوند قال الله الحکیم فی الکتاب الکریم انا خلقناکم من ذکر و انثی و جعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند الله اتقاکم. وقتی که در جامعه عرف بد به جامعه شد، ما در هیچ زمان تمام مشکلات جامعه ما چی در اروپا، چون ما در اروپا زندگی میکنم، همینجا فامیلایی را که من مشاهده میکنم، بله مشکلات 95% از اینا فاصله از شریعت است و بیخبری از احکام شریعت است. اگر اینا از حق و حقوق خبر باشند. ببینید در اسلام زن چه قسم معرفی شده و در جامعه غرب که ما فعلا میبینیم چه قسم معرفی شده. الحمدلله نظر اسلام بر زن و مرد اصلا در کنار یکدیگر مانند دو کفه ترازو است و خداوند برای هر دو بدون کمترین تفاوت پاداش قائل است. و برای فکرتان است ببینید شاید اگر بعضی افراد گمان کنند که مثال کفه سنگین شخصیت برای مردان است و زنان چندان جایگاهی ندارد، ولی بدون شک هیچ گونه فرقی از نظر جنبه‌های انسانی و مقامات معنوی بین آنها نیست. اگر تفاوتی از در نظام جسمی و روحی می باشد، خب تفاوت‌ها برای ادامه نظام جامعه انسانی ضروری است و آثار و پیامدها در بعضی از قوانین حقوق زن و مرد ایجاب می‌کند که باید چی شود؟ که باید بر زن مثال وجود زن که ساخته شده برای بعضی کارهای طاقت‌فرسا نیست که باید مرد رو انجام بده. زمان مشکلات پیدا میشه، زن و مرد مثل آفتاب و مهتاب هر کدامش وظایفش مشخص است. ببین ما درست یک سپرتم ببین انیشتین یک خدمت کرد برای جامعه که او گفت که برد چهارم اشیا را پیدا کرد. مثلا تمام چیزایی که ما میبینیم 3 برد داره، طول عرض ضخامت داره، ولی او گرفت یک برد دیگر را پیدا کرد، زمان است. یعنی به این معنی که با زمان ما باید پیش بریم. اگر نرفتیم باختیم، زندگی را باختیم، به حساب چیز نمیتونیم پیش بریم. خب او زمان بود، او را قبول دارم. بیایم ما یک گپ دیگه براتون بزنم. بیایم واقعیت‌های جامعه را که میگم به حساب چیز پیش خود بگیریم. ترکیه کشور اسلامی است و در کشورهای اسلامی یکی از باسوادترین و پیشرفته‌ترین کشور در بین کشورهای اسلامی فعلا ترکیه، اندونزیا و مالزی است. و خوشبختانه ما در 3 از این کشورها رفتیم، از نزدیک دیدیم. در ترکیه که میری نکاح بسته میکنی باید کاغذ از شاروالی تاپه شدگی و چاپی بیاری. اوجا مادای نوشته است در بینش. دوستایی که در ترکیه صدای من میشنوه برین ایره ببینین. حالا فعلا دنیا بسیار کوچک شده. در اونجا بباشین وقتم کوتاه بزوز دمیر خلاص کنم که وقت ما خلاص نشه. در اون نوشته است که مولا بدون کاغذ شاروالی نمیتونه نکاح بسته کنه. اگر بسته کنه تا 4 سال بندی میشه. قانون جامعه شما. ببین کشور اسلامی است. گوش بگیرین ببینین کشور اسلامی است. در کشور اسلامی نوشته است که هر مرد یک زن. این زن
در صورتی که تو طلاق دادی، کاغذ بردی به شرایط تحویل دادی، باز میتونی زن دیگه بگیری و به خاطر از جامعه پیشرفته شده. اما کشور اسلامی هم در مو وقت 4 تا زن میگرفت، ولی فعلا به حساب چیز با این قوانین پیش میره. ما تا چی وقت بشینیم دوستایی که به حساب 3 تا 4 تا عروسی کرده، ما میفهم ناراحت میشیم، ما میفهم که شکل از اشکال سر ما ایراد میگیره، ولی ما یک برنامه بزنم دوست عزیز، بیایی که ببینیم 3 کشور اسلامی که رشد اقتصادی و باسواد و تحصیل در اونجا بالا رفته و زندگیشان رشد کرده. این 3 کشور براتون گفتم، اندونزیا، مالزیا و ترکیه. در 3 کشور یک زن بس در کاغذش نوشته است. چرا در اونجا اسلام نیست؟ کشور اسلامی نیست؟ بسیار عالی. ما پس خدمتتان عرض کنم که اصلا پروگرام شما در معرفی کردن اسلام است، نه در رفع مشکلات. نه ببخشید ما که میگم خودشناسی، چون خود موضوع اجازه بدین که ما عرض کنم خدمتتان. یعنی از زمانی که ما گفتم که ما در پروگرام‌های جنسی اشتراک میکنم، چرا که ما خودم میخواستیم که تساوی حقوق زن و مرد، اما الحمدلله با مطالعه و آگاهی از شریعت قرآن محمدی و احکامی که درباره زن و مرد است، الحمدلله روشن‌ترین قوانین در اسلام پیدا کرد. خب شما یک لحظه که پیدا کردید همین 4 زن در چی میگه؟ 4 زن؟ بله، از نظر شما آیا بسیار عالی. ما به حساب چیز خود میگم. بله. یک روز از یک حقوقدان پرسیدم. بله. تا کی میخواهید که مردان اجازه بدید که زن دوم بگیرن؟ بله. حقوقدان چی گفت؟ تا زمانی که زنها یاد بگیرن که زن دوم هیچ مردی نشود. چی نشود؟ درست است؟ کسی که حقوقدان پرسید که مثال شما زمین احکام خب 4 زن در اسلام شرایط داره که یک مرد چطور 4 در کدام شرایط 4 زن بگیرد؟ ابا عیاشی. بله. مثلا در جامعه افغانستان ما ابتدا دیدیم که زمانی که روسان لکلن و تمام علما و نخبه ما رفتن پیش کشیدن که 5000 عالم و بردسر کشور عالم دست ساخته که کمونیستا زیر تریبونا و زیر خاک کردن. زنهای میلیون ها زن اول وارد صاحب خودم پیدا ما رو به جامعه مرد که مثال زن داره و دیگر میگیره سرپرستی میکنه، خو یک همی عرف به اصطلاح یک دلسوزی است که برای میکنه و تا زمان که شرایط برابر نباشه خود در احکام شریعت ما هیچ زمان انتخاب گرفته نمیکنیم. ببین ما با دوست از یک لحظه وقت بسیار کم، ما نمیخوایم گوش ما 3 حالت داریم، گذشته، حال، آینده. ما میخوایم حال صحبت میکنیم. گذشته رفت. ببینید ما هر انسانی که اشتباه میکنه از 2 حالت خالی نیست، یا نادان است یا مریض است. خب مطالعات علمی فعلی میگه ما انسانی بد نداریم، کار بد کرده، و این انسانی که به حساب اشتباه کرده، کار غلط کرده، از 2 حالت خالی نبوده، یا مریض بوده و یا نادان بوده. فعلا جامعه مدرن چی میگه اگر نادان است ما وظیفه داریم باید دانایی زیر بالا ببریم، و اگر مریض است باید ایره ببریم به شفاخانه. ببین اگر مریض است ایره ببریم به شفاخانه تداویش کنیم تا این صحت پیدا کنه. او انسان ها رفت، او را ما پس آورده نمیتونیم. ما میخوایم در حال فعلا که زندگی میکنیم، با فعلا میخوایم صحبت کنیم. او گذشته را بمانیم دوست عزیز. هر چی شده حالا فعلا چی میگن از نقطه نظر شما؟ یعنی فرض کنیم خودت به صفت یک افغان، به صفت یک مرد با حساب فهمیده تحصیل کرده، از نظر خودت حال اگه شریعت اجازه میده که 4 تا زن بگیریم، آیا این کار خوب است؟ سعدی و محال است رفتن راه صفا، جز در پی مصطفی خلاف پیغمبر هر که راه گزید هرگز به مقصد نخواهد رسید. اجازه میتین من میده در بورش زدگر بزنم؟ بفرمایید همین جامعه مدرن که ما زندگی میکنیم، بله همین جامعه مدرن وقتی که ما حقوق دیدم که برای زن چی حقوق قائل است که در اعلان مثلا در اعلانات از وجودش استفاده میشه، از مقدریش استفاده میشه. در کجا؟ و با اجازه است با حیوان ازدواج میکنن. نه کجا شما دیدید با حیوان عروسی میکنن؟ یوتیوب مراجعه کنید پره. نه او ببین باز رفتیم اونجا. خب ببین در مو یوتیوب ما شما ملا صاحب هم داشتیم، ملا صاحب لنده صحیح سنی ببخشید. خب ببین افغان یک لحظه گوش بگیرید، حالا کی بود یا نبود فخر نمی، یک انسان بود، یک افغان بود، درست است؟ یعنی
او هم کارای کرد. یعنی ما نمیتونیم به حساب یک یوتیوب بیایم به حساب بسته جامعه را به حساب چی کنیم، مثلا یک پوینت منفی برش بمانیم. ببینیم ما جامعه‌ای که رشد کرده، جامعه‌ای که پیشرفت کرده، جامعه‌ای که پیش رفته، هوا چی کردن در این جامعه. ما در ما زندگی میکنیم در شهری که ما هستیم. دوستان عزیز، در اینجا بعد از جنگ دوم جهانی تا امروز یک کلیسا هم جور نشده. به خاطر چی؟ در اون وقت اینجا بسیار مذاهب سخت بود. این کاتولیکا بسیار سخت بودن، نمیموندن به حساب دانشمندا دان خدا واس کنن. در اون وقت اینقدر توجه به مکاتب نمیشد. کل توجه که میشد، زیادترین پولی که مصرف شد سر کلیسا مصرف شد. در کلیسایی که بری بسیار مدرن جورش کرد. در اون وقتا برجاش از هر چیز که بلندتر است. در نقطه شهر که به هر شهر اروپایی به دوجی از دور دیده میشه برجای زیاد. مگم یا وقتی که به حساب چی کرد برای مذهبی ها گفت که صحیح است شما مذهبتان ادامه بدین، مگرم علم است، پیشروی علم نگیرین، این از این جدا کنین، بمانید که ما با جامعه خدمت کنیم، بمانید که ما بتونیم از دان خدا واس کنیم. هیچ وقت هر عالم دین بشنوین اگر خدای ناخواسته درباره دین نظر داد، یعنی خدای ناخواسته نظر رد و یا مثبت داد، این او عالم دین نیست. دین با سه چیز ارتباط داره، مطالعه میکنه. ببینن هر چیزی که با حالت جامد، مایع و گاز در این دنیا یک شکل مادی داره، او مطالعات علمی نیست دیگه. علم با دیگه کار نداره، نی ردش میکنه دوباره گپ میزنه. میگه بفرمایید شما برین یک چیز را پیدا کنین، اگر ما بتونیم از استفاده کنیم ما استفاده میکنیم. ما اشتباها تاپه و مور سر علم میزنیم. به خاطر چی؟ به خاطر چی که به حساب د مغز ما تو چارج شده که اگر هر گپی یک ذره هم دیگه طرف بود به این معنی که این به ضد اسلام است یا این به ضد دین است. سابقا هم چیز بود، در ایتالیا هم اینطور بود، در کاتولیکا بود، در دیگه مذاهب بود. این تو مشکلات ها را آورده بودن. بیایید که به حساب ما یک مغز را آزادانه بتونیم قدم بمانیم، بریم در راه علم پیش بریم. علم بسیار خوب چیز است، کلی چیز با واسه علم است. یک طیاره پرواز میکنه میره تا آمریکا، 10,000 کیلومتر طی میکنه، از اینجا برات معلوم میکنه که ساعت یک قدر، دقیقه قدر، از اینجا میخزه با میلیون ها چیزایی در پیشروش میه، یعنی قوانین باید مرد کنه اونجا میرسه. این با واسه علم است. ما شنیدیم صحبتایتون. بله الحمدلله دین اسلام است که علم اولویت اولی برش داده. چنانچه شاعر می‌فرماید چه خوش به پیغمبر راستگوی ز گهواره تا گور دانش بجوی. خب چیزی بسیار خوب است. چرا خلاف علم نیست، اما علم نه علم حیوانی به طور مثال. بشریت علمش اقدر پیشرفت و ترقی کرد که کرای دیگر را تصویب کرد. درست است؟ بله. اما به لحاظ معنویات و شرعیات و الهیات مثل خر به گل بند ماندن. چنانچه مولانا سے فکر کنیم فرماید. یک لحظه ببینید این شعر مولانا سے درج میکنیم. بفرمایید چون وقت خلاص از این آخرین صحبت رو از برای رد یا قبول آمد خود را خر مساز، زان که کار عالی نیست جز خری یا خرخری. گاو را باور کنند در خدایی آمیان، نوح را باور نکنند از پی پیغمبری. گاو با مو فضلاتش با مو بزرگی پرستش میشه. الحمدلله خداوند این دنیای ما را مزده خوب در آخرت ما قرار بده. خداوند با شریعتش با احکامی که فرستاده ما را راسته بسازه. به خدا 99% مشکلات ما حل است. علم هیچ زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم گفته اگر علم در چین بود بره بیاموزه. چین کشور اسلامی نبود که تمام مربوطه، یعنی بریم بیاموزیم، براتون نقل دادیم، تحلیل کنیم، تجزیه کنیم. خب تشکر، بسیار صحبت‌های خوب بود. وقتم تقریبا 1 دقیقه از وقتمون گذشته. ما دیگه تلفن‌ها رو نورداشتیم، صحبت‌های شیرین بود. بسیار خوشحال شدم که زنگ زدین. تشکر از تلفنتان، تشکر از نظریات خوبتان، تشکر از صحبت‌های خوبتان. خواهش می‌کنم. الحمدلله. السلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام. تشکر برادر خان. خداحافظ. شب خوش برات می‌خوایم. شب عالی بخیر. خداحافظ. خب دوستان عزیز، دوست ما بود از هالند زنگ زده بود، صحبتای خوبی امروز داشتیم و ببخشید که به دیگه دوستان ما رسیدگی کردن نتونستیم، معذرت ما را بپذیرین و این سوالا و یایتن که مدا ودیر ان شاء الله در برنامه بعدی حتما در سرش غور بررسی میکنیم. ما وقت اضافه گرفتیم. از کلتان یک جهان تشکر و ان شاء الله که خوش و خندان باشین. تشکر از همه تان. شبتان خوش و خندان باشین.
کامرای فامیلایتان ښه شپه درته غواړم ټول خوشحاله اوسئ د خدای په امان